شنیدید شما که دئبل آمد به خراسان و اون اشعار معروف رو در مدح امام رضا انشاء کرد و انشاد کرد. برای مخارج خود نگه دار. به خدا قسم این قصیده را به طمع صله گرفتن نسرودم. به این پول نیاز خواهی داشت، دیگر برنگردم. بعدم راه افتاد رفت به طرف همون جایی که میخواست بره. در میان راه دزدها به کاروانی که دئبل در اونجا بود حمله کردند و غارت کردند. زنان کودکان را نزدیک خود نگه دارید. بتازید و بترانید و به تاراج ببرید، اما فقط انوار را. دئبل شنید که رئیس دزدها یک شعر رو میخونه. گوش کرد، دید شعر خودشه. این شعری است که در محضر علی ابن موسی سرودم. چطور اینقدر سریع پخش شده که حتی راهزنان هم شنیدند؟ شاعر این شعر را میشناسی؟ مراقب باشید، ممکن است قصد جانتان را کنند جناب دئبل. شنیدم شاعران مردی از قبیله خزاع است که او را دئبل ابن علی مینامند. من دئبل خزاعی هستم. این شعر را جناب دئبل اخیراً تقدیم حضرت رضا کردند. اگر تو دئبل از دوستان و محبان اهل بیت پیامبر هستی، همه قصیدت را برای من بخوان. وقتی که دید که این شخص دئبل خزاعی است، بلند شد او رو در آغوش گرفت، گفت به برکت حضور این شخص همه اموال رو پس بدید. های، اموال مردم را با احترام به آنها بازگردانید. این شعر حالا مثلا در ماه رجب در خراسان گفته شده، تو ماه شعبان یه دزد اون رو حفظه و بیتی از اون رو میخونه و تمثل میجویه. این رسانه یعنی این.